سلام. در ویدیو امروز به بررسی تأثیر انواع ماست در تغذیه افراد مبتلا به دیابت میپردازیم. مدیریت قند خون در بیماری دیابت تا حد زیادی وابسته به رعایت تعادل میان وعده‌های غذایی و داشتن رژیم غذایی سالم است و ماست میتواند یک خوراکی ارزشمند در برنامه غذایی افراد مبتلا به دیابت باشد. بنابراین به بررسی بیشتر در این زمینه میپردازیم. آیا ماست برای افراد مبتلا به دیابت مفید است؟ بر اساس تحقیقات انجمن دیابت آمریکا، ماست میتواند یک رژیم غذایی سالم برای افراد مبتلا به دیابت باشد. انواع مختلفی از ماست در دسترس است، مانند ماست یونانی که حاوی مقادیر پروتئین 2 برابر بیشتر از ماست‌های معمولی است. برخی از ماست‌ها حاوی مقادیری از پروبیوتیک هستند که به آنها اضافه می‌شود. یکی از مزیت‌های اصلی ماست برای افراد مبتلا به دیابت این است که ماست منبع خوبی از پروتئین و کلسیم است که به سلامت استخوان‌ها کمک می‌کند. همچنین یک منبع خوب از پروبیوتیک‌ها است. پروبیوتیک‌ها باکتری‌های مفیدی هستند که به سلامت سیستم گوارشی انسان کمک می‌کنند. بهتر است هر شخص رژیم مخصوص به خود را با مشورت با متخصص تغذیه دریافت کند. آیا مصرف ماست قند خون را بالا میبرد؟ مصرف ماست به طور بالقوه موجب افزایش قند خون می شود. اما تأثیر آن روی سطح قند خون وابسته به چندین فاکتور است. این موارد شامل نوع و مقدار مصرف ماست است. همچنین سطح فعالیت و رژیم غذایی شخص نیز تأثیرگذار است. برخی ماست‌ها حاوی شکر و قند افزوده هستند که در این صورت سطح قند خون را بیشتر افزایش می‌دهند. بنابراین بسیار اهمیت دارد که افراد مبتلا به دیابت از ماست‌هایی بدون شیرین کننده استفاده کنند. در صورت علاقه افراد می توانند میوه‌های دلخواه خود را به ماست اضافه کنند. همانطور که مطرح شد، حجم ماست مصرفی نیز بسیار اهمیت دارد. همچنین مصرف ماست در کنار سایر کربوهیدرات‌ها نیز حائز اهمیت است و در صورت عدم رعایت حجم مصرف می تواند منجر به افزایش قند خون شود. مزایای سلامتی ماست به خصوص برای افراد مبتلا به دیابت. 1. ماست منبع خوبی از پروتئین است که به حفظ حجم عضلات و وزن طبیعی کمک می‌کند. این مورد برای افراد مبتلا به دیابت بسیار مهم است که همواره وزن خود را در محدوده طبیعی حفظ کنند. وزن طبیعی به کنترل سطح قند خون و کاهش ابتلا به سایر عوارض کمک می‌کند. 2. ماست غنی از کلسیم است که به تقویت استخوان‌ها کمک می‌کنند. همچنین کلسیم برای فعالیت عضله‌ها نیز بسیار حائز اهمیت است. محققان ثابت کردند که مصرف غذاهای غنی از کلسیم می‌تواند به کاهش خطر گسترش دیابت نوع 2 کمک کند. 3. انواع مختلف ماست حاوی پروبیوتیک‌ها هستند. پروبیوتیک‌ها باکتری‌های مفیدی هستند که به سلامت و عملکرد سیستم گوارشی کمک می‌کنند. همچنین به تقویت سیستم ایمنی نیز کمک می‌کنند. 4. انواع مختلف ماست حاوی کالری پایین و چربی کمی است که برای رژیم‌های غذایی به ویژه افراد مبتلا به دیابت گزینه مناسبی هستند. همچنین می‌توان ماست‌های بدون چربی یا با چربی پایین‌تر نیز انتخاب کرد. 5. ماست متنوع و در دسترس است و در وعده‌های متفاوت غذایی و میان وعده می‌توان از آن استفاده کرد. ممنون که با هلماتپ همراه بودید. برای ویدیوهای بیشتر با ما در ارتباط باشین. روز خوش.